وجود مبارک حضرت سیدالشهدا که امروز دوچار یکی از سنگین ترین داغ‌های دوره عمرش شد. یه چنین روزی داغ حضرت مجتبی رو دید. این داغ برای ابی عبدالله خیلی سنگین بود که وقتی صورت برادر رو از تو کفن بیرون آورد گذاشت رو خاک، تو قبر نشست، با چنان گریه شدیدی صدا زد: برادر، غارت زده به کسی نمیگن که مالشو بردن، غارت زده به من میگن که مرگ برادری مثل تو رو از من گرفت. اینا رو همه رو شنیدید. من یه چیز جدید براتون بگم. حضرت سیدالشهدا در مدت عمرشون 3 تیر جانسوز با دستشون کشیدن بیرون. یکی از جنازه امام مجتبی بود، تابوت و تیربارون کردن. 1-2 تیر تابوت و سوراخ کرد، نشست به بدن امام مجتبی. تابوتو که کنار قبر گذاشتن، ابی عبدالله اول این 2-3 تیر رو از بدن کشید بیرون. یه تیر دیگه هم که با دستش کشید بیرون از گلوی 6 ماهه بود که تو بغلش داشت دست و پا میزد. اما تیر سومی رو که کشید بیرون، تیر 3 شعبه‌ای بود که به قلب مبارکش زدن. هر کاری کرد از جلو بکشه بیرون. دست راحت به پشت سر نمیرسه. ابی عبدالله رو زین خم شد، به زحمت دستشو برد پشت سر. این تیرم راحت بیرون نیامد، هی باید تکون تکون میداد.